برمیگردم به عقب نگاه میکنم و میبینم که چقدر قوی بودم تا امروز. چقدر حق دارم خسته باشم و چقدر حق دارم دلم شانه‌ای برای تکیه دادن بخواد. چقدر حق دارم مدتی از همه چیز و همه کس فاصله بگیرم تا شاید کمی حالم خوب شود. برمیگردم به عقب نگاه میکنم. متعجب میشوم از اینکه این سخت سنگلاخ ناهموار را من بودم که با گام‌های کوچک و طاقت تمام شده‌ام پیمودم. این من بودم که تمام مصیبت‌های راه را تاب آوردم و با تمام مشکلات جنگیدم. به عقب نگاه میکنم و خودم را میبینم که در مسیر تاریک و سرد زانو زده و با دستان لرزانش اشک‌های خودش را پاک میکند. زخم‌های خودش را میبندد و به خودش دلداری میدهد. نفس عمیقی میکشد و دوباره بلند میشود و با تمام درد و خستگیش ادامه میدهد و همچنان امید دارد. خودم را میبینم که خودش برای آرزوهای خودش آستین بالا زده و خودش را در آغوش میکشد و خودش حفره‌های خالی جهانش را پر میکند. به عقب نگاه میکنم و به خود خسته اما جسور و ادامه دهنده‌ای که میبینم افتخار میکنم. دلم میخواهد در نهایت بی‌پناهی در آغوشش بگیرم و بگویم به قدر کفایت تلاش کرده، به قدر کفایت جنگیده و حتی تلاش‌های محکوم به شکستی که داشتم ستوده است. به خودم، به زخم‌هایم، به شکستگی‌های ترمیم شده وجودم نگاه میکنم و سرم را بالا میگیرم. خوب یا بد، کم یا زیاد، و به هر نقطه‌ای که رسیدم از تلاش‌های خودم بوده و همراهی پروردگاری که هوای منی که در تاریکی لحظات جهانم روی حضورش حساب کردم را داشته و برایم به غیر ممکن ترین صورت‌های ممکن نور فرستاده. به عقب نگاه میکنم، به خودم لبخند میزنم و زیر لب میگویم به جنگ جنگجوی من و به جنگ و دست از تلاش برای بهبودی بر ندار که تو لایق بهترین های جهانی. به جنگ و فراموش نکن که تو در حال تلاش از همیشه دوست داشتنی تری، حتی اگه خسته و غمگین شده باشی.